این نصیحت بسیار نصیحتی مهمی است که به آینده اخروی تو مربوط می باشد. هنگامی که در روبروی خداوند ذوالجلال قرار می گیری در روز قیامت، چگونه ای که می دانید ما در زمان تکنولوژی و سرعت قرار داریم، تمام معلومات در یک ثانیه به تمام عالم پهن می شود. از این سبب با این تجهیزاتی که در اختیار داریم، با آن از یک طرف می توان چیزهای فساد روان کرد و از طرف دیگر می توانیم با آنها خیر و موعظه های پند آموز روان کنیم که این یک فرصت تجاری بزرگ است که نتیجه آن را تنها انسان موفقی که خداوند برای اونی که خواسته باشد درک می کند. آنی که این تکنولوژی را یک فرصت برای پهن کردن موادهای خیر استفاده می کند و آن هم در این زمان فتنه. این انسان بسیار شخصی دانا، با حکمت و تاجر موفقی هست. شاید با یک رساله‌ای که روان میکنی از طریق واتساپ مثلا و خداوند آن را بین مردم قبول میگرداند و این رساله در همه جا پهن می شود. شاید این رساله مقام تو را تا علیین برد و پاداش و اجر فراوان در نامه اعمالت نویسند که حتی در فکرت نمی آید. اینجا گفته پیامبر صلی الله علیه و سلم راست می آید که گفتند مرد سخن می گوید که در آن راضی خداوند باشد، با سبب آن تا علیین برداشته می شود، و مرد سخن می گوید که در آن غضب خداوند است، 70 سال راه به سبب آن سخنش به دوزخ می رود. از این جاست که من به شما نصیحت می کنم که این فرصت ها را غنیمت شمارید. ما در زمانی قرار داریم که همه چیز در شتاب است. هرگاه کدام رساله‌ای در تلفنت آمد و در آن خیری هست، موعظه یا یادداشت و یا هر چیزی که مردم را به راه راست هدایت می کند، نیتت را خالص بکن و آن را به خاطر الله پهن بکن. و در عکس حال هرگاه رساله‌ای آمد که در آن شر است یا فتنه یا سخنچینی و یا آشکار کردن گناه کسی هست، آگاه باش و حذر کن، زیرا اگر تو آن را به دوستت روان کنی به خاطری که او بخندد یا خوشحال شود، و آن دوستت به دیگران روان می کند و به هر کس که این رساله می رسد در ترازوی گناه تو نوشته می شود. تصور کن که این رساله در عالم اسلام چرخ می زند. میلیون ها گناه در نامه اعمالت نوشته می شود. چرا به خاطر یک لحظه شادی آینده ات را نابود می سازی؟ چرا بار سنگین گناهان دیگران را بر دوش می گیری؟ به خدا سوگند که هیچ کس این را نمی خواهد. هر کس می خواهد که آینده خوب و درخشان داشته باشد. پس بکش تا کشاینده ای کار خیر باشی و پوشنده ای کار فحش. این قاعده را دستور برای زندگیت قرار بده. به خاطر شادی و خرسندی دوستانت خود را به غضب خدا گرفتار نکن. آن را به دوستت روان نکن، اگر چند بسیار خنده آور هم باشد. پیامبر صلی الله علیه و سلم می گوید هر کی با کار مردم را راضی می کند که در آن غضب خداوند است، خداوند بر او غضب می کند و او را به غضب مردم گرفتار می کند. هرگاه ملک الموت آمد و وقتی جان دادن فرا رسید، و خدا سوگند که این دوستت به تو کمک کرده نمی تواند. آن گروه آدمانی که در واتساپ یا دیگر شبکه ها هستند به تو کمک کرده نمی توانند. تنها به نزد خدا می روی، تنها. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. پس هر که همسنگ یک ذره عملی نیک کرده باشد آن را می بیند، و هر که همسنگ یک ذره عملی بد کرده باشد آن را می بیند. هر ذره از عملهایت حساب و کتاب دارد، یا به فایده تو است یا بر ضرر تو. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ای وای بر ما، این چه نامه است که هیچ گناه خرد و بزرگ را نمیگذارد مگر این که آن را فرا گرفته است، و هر چی کرده بودند حاضر بیابند، و پروردگاری تو بر هیچ کس ستم نکند. مصیبتی از همه بزرگ آن است که این رساله یا این ویدیو حتی پس از مرگ تو هم باقی میماند و تو در قبرت خوابی و این رساله در استفاده مردم است، و همه آنانی که آن را تماشا می کنند گناهانشان در نامه اعمالت نوشته می شود. برعکس حال رساله خیری یا ویدیوی خیری که به مردم فرستاده ای و آن مورد استفاده است تا روز قیامت می ماند. تو در قبرت خوابی و هر کی آن را استفاده می کند و به او تأثیر می رساند
و حالش را عوض می کند و به سبب آن مرد صالحی می شود. ثواب آن به تو نیز می رسد و روز قیامت تو کوه از حسنات و عملها را می بینی که نمی دانی این همه از کجا آمده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم می گوید دلالت کننده به کار خیر را ثواب است مثل عمل کننده. و این چنین می گوید هر کی یکی را به کار خیر راهنمایی کرد برایش ثواب عملهای کرده او را می نویسند. برادران و خواهران عزیز، بیایید این فتنه ها را و عملهای شر را از تلفن ها دور بیاندازیم تا اینکه این تلفن ها سپر برای امت اسلامی از تمام بدی ها باشد، تا ما از جمله دوستان خدا و کمک کنندگان دین خدا باشیم. خداوند میگوید یا ایها الذین آمنوا ان تنصروا الله ینصركم و یثبت اقدامکم. اگر خدا را یاری دهید او شما را یاری می دهد و قدمهایتان را استوار می کند. پهن کردن کاری خیر یکی از سببهای مهمی استوار ماندن در دین و خاتمه نیک است. خداوند می گوید كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. شما بهترین امت هستید که برای مردم پدید آورده شد. به کاری پسندیده می فرمایید و از کاری ناپسندیده منع می کنید. این همان خیری است که خداوند امت محمدی را به آن وصف کرده است. پس برادر و خواهر عزیز، بیایید تا پهن کننده ای کاری خیر و بازدارنده ای کاری شر باشیم.